مصطوم جان آش رشته چی؟ اصلا طلایی رو به موقعی باشه دیگه حالا ببینی بپرس بخواد یا اگر
من داریم میرم میستازم خودش ماشین کافه رستوران بلکلاج یکی دو تا بیشتر ظرفیت نداره. من دیدم سیلی میشم دله همچین سلام، خیلی خوش اومدین به مغازه جان دختر. اینجا غذای بندیرینه، یعنی نون توموشی معین، ولی خب مشهدیان عزیز اگر نون تموشی توموشیه با میگو محلی، بعد سمبوسه میگو ما هم خیلی خوشحالیم تشریف بیاریم، مثلا مشهدیان عزیز بیان مغازه کوچک مهر و از غذاهان بندری و جنوبی و غذاهان دریایی مخصوصا که خیلی بی‌نظیره بیان نوش جان بکنه. خیلی خوشحالیم. الان مامان اون با میگو درست بکنم، توموشی میگو. اینم پنیر پیتزا. سلام. این سس مخصوص همین نونه بهش اگه مهیاور. انشالله بیایی نوش جان بکنی، خوشحال بی.